سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. تو این ویدیو میخوایم این کلاه خوشگل رو با هم دیگه ببافین که این کلاه دو طرفه هم هست و میتونید از هر دو طرفش استفاده کنید و هر طرفش یه طرحی داره و خوشگلی خاص خودشو داره. به این صورت که من برای بافت این کلاه از چلسی استفاده کردم که ضخامتش به این شکله و برای اینکه کارتون قشنگتر بشه شما ترجیحاً از نخهای ظریف‌تر استفاده کنید، مثل نخ اکریلیک که میبینید تفاوت این دوتا رو، چلسی و اکریلیک به این صورته. و برای اندازه دور سرش شما برای اندازه کلاه این قسمت رو اندازه دور سر میبافی و قد کلاه هم اندازه پیشانی اونجایی که میخوایم کلاه قرار بگیره تا بالای سر یا همون فرق سر اندازه میگیرین و این اندازش به این صورته که مثلا اگه شما قد کلاهتون میخواین 15 سانت باشه، به این شکل میخواین قد کلاهتون مثلا 16 سانت باشه، شما باید 12 یا 14 سانتش رو ساده ببافین، ثابت بیاین بالا. این چند سانت آخر رو نگه دارین برای جمع شدن بالای کلاه، به این صورت که جمع بشه و این حفره بالای کلاه بسته بشه. و این قسمت پایینش هم اگه میخواین به این صورت به سمت بالا بره، پس اندازه قد کلاه رو شما از اینجا اندازه میگیرین، ولی اگه میخوایم این قسمت پایینش باشه و به طرف بالا به این صورت نره، قرار نگیره، از همین پایین قد کلاه رو اندازه میگیرین. همین دیگه، نکته خاصی نداره، بریم که ببافیمش. خب برای بافت این کلاه ما اول باید یه همچین بافتی رو ببافیم برای پایینش و باید این اندازه دقیق دور سر باشه و برای شروع میکنیم به زنجیره زدن و چند تا زنجیره میزنیم که من با این ضخامت نخ 9 تا زنجیره زدم و تقریبا 4 سانت شده و این سلیقه از 2 تا 5 سانت یا 6 سانت شما میتونید اینو در نظر بگیرید. و بعد زنجیره که زدیم به تعداد دلخواه شروع کنیم به این شکل روی هر زنجیره بست زدن از اول تا آخر تا برسیم به زنجیره اول به این شکل. تا این آخر که زنجیره بست زدیم، زنجیره میزنیم یه دونه، کارو برمیگردونیم. حالا باز میخوایم شروع کنیم به بست زدن به این صورت که این که گندمی ما هست یه حلقه جلو داره یه حلقه پشت، ما بستمون رو توی حلقه پشتی میزنیم به این شکل و تا آخر این بافت رو میریم ترتیب و تا آخر که رسیدیم دوباره زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم و به همین ترتیب این کارو تکرار میکنیم، یعنی توی حلقه های پشتی شروع میکنیم به بست زدن به شکل و همین بافتو به همین ترتیبی که گفتن تکرار میکنین تا یک همچین نواری به دست بیاد. ببینید به این شکل به صورت کش بافت، یک بافت به صورت کش بافت به ما میده که یه همچین حالت کشسانی داره. و بعد این باید اندازه دور سر باشه و باید دقت کنید که وقتی که اینو بافتین ما میایم این خط ها رو که به صورت گیس بافت اینجا کنار هم قرار داره میشماریم و باید تعداد اینا مضربی از 6 باشه که من اینجا الان 48 از اینا دارم و میریم برای بعد اینکه به اندازه دلخواهتون این نوارتون درست شد و این دوتا رو به هم وصل میکنیم، به این شکل روی هم قرار میدیم و به هم وصلشون میکنیم به این شکل و با 8 تا بست این دوتا رو به هم وصل میکنیم، چون ما 8 تا 9 تا زنجیره داشتیم و توی هر کدوم از اینا بست میزدیم و توی هر رج ما یک بست داشتیم، پایه بست.
پس اینجا هم باید 8 تا پایه وصل یا پایه شلال بزنیم یا بست. به این شکل. به این ترتیب این دوتا رو به هم وصل میکنیم به این شکل. خب اینو به این شکل که به هم وصل کردیم، در آخر اینجا زنجیره میزنیم. 1 2 و 3. 3 تا زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند و بعد شروع میکنیم به بافت پایه بلند و روی هر کدوم از این گیس بافت ها یک پایه بلند میبافیم به این شکل که از وسط این گیس بافت قلاب رو میبریم داخل و پایه بلند میبافیم. ببینید از این وسطش قلاب رو میبریم داخل و یک پایه بلند میبافیم. از وسط این دوتا حلقه که گیس بافت رو تشکیل میده، ببینید به این شکل. و پایان رد ما باید 48 تا پایه بلند یا پایه دوبل داشته باشیم به این شکل. قبلش یه نکته بگم که من این قسمت پایین رو با یه قلاب با همون ضخامت نخ که ثابته با یه قلاب بزرگتر بافتم که میبینید قلاب 5.50 میلیمتره، ولی بعد برای این قسمت بالای کلاه با یک قلاب کوچکتر که 3.50 میلیمتر میبافم و پیشنهاد خود کانوا که توی لیبلش زده از قلاب 3 تا 3.5. خب به این شکل تا آخر بافتیم، میایم روی سومین زنجیره که اول رد زدیم بست میزنیم به این شکل. بعد 2 تا زنجیره میزنیم و از همین 3 تا زنجیره اول رد شروع به بافت کنیم چون که این اولین پایه ما هست و به این شکل روی 3 تا زنجیره یک پایه بلند برجسته از رو میبافیم. به همین ترتیب روی پایه بلند بعدش رو هم پایه بلند برجسته از رو میبافیم و روی هر پایه بلند یک پایه بلند برجسته از رو میبافیم و تا پایان رج همین کار رو تکرار میکنیم و ما باید پایان رج 48 تا پایه بلند برجسته از رو داشته باشیم به این شکل. بعد روی پایه بعدش هم به همین شکل به این صورت قلاب رو میدیم زیر پایه و پایه میاد روی قلاب، نخ میگیریم و پایه بلند میبافیم. پایه بعدش رو هم به همین شکل. بعد از این که 3 تا پایه بلند برجسته از روشون زدیم 2 تا زنجیره میزنیم و همین جایی که من این پایه بلند رو بافتم اینجا یه دونه پایه کوتاه میبافیم. بعدش دوباره 2 تا زنجیره میزنیم و روی این پایه بلند برجسته از رو میبافتیم و از اینجا 6 تا پایه رو به هم شکل پایه بلند برجسته از رو میبافیم. 2 3 4 5 و 6 به این صورت 1 2 3 4 5 و 6 تا پایه بلند برجسته از رو که بافتیم 2 تا زنجیره میزنیم. بعد ببینید اینجا من تا اینجا بافت انجام دادم، توی این فضا یک پایه کوتاه میبافم، بعد دوباره 2 تا زنجیره میزنم و از این پایه بلند دوباره شروع میکنم به بافت پایه بلند برجسته از رو و 6 تا پایه بلند برجسته از رو به همین شکل میبافم
مثل اینجا و به همین ترتیب دیگه این کار رو تکرار میکنیم تا پایین رج، یعنی 6 تا پای بلند برجسته از رو میزنیم، 2 تا زنجیره، یک پایه کوتاه توی این فضا، 2 تا زنجیره و دوباره از این پایه شروع به بافت پای بلند برجسته از رو میکنیم تا 6 تا پایه. خب اینجا تا آخر رج بافتم. اینجا 2 تا زنجیره رو که زدیم از این پای بلند شروع به بافت کردیم، باید 3 تا پای بلند برجسته از جلو پایان رج ببافیم تا با این 3 تا پای بلند اول رج بشه 6 تا پای بلند برجسته از جلو و با بست توی اولین پایه به رج بعدی وصل میشیم. به این شکل ما باید 8 تا از این قسمت ها دور تا دور کلاه داشته باشیم. حالا برای رج بعد میایم اینجا 2 تا زنجیره میزنیم اول، بعد روی این 3 تا پای بلند برجسته از جلو هر کدوم یک پای بلند برجسته از جلو میبافیم به این صورت. بعد یه دونه زنجیره میزنیم اینجا و روی این پایه کوتاه 4 تا پای بلند پای نیمه دوبل به صورت نیمه میبافیم یا به اصطلاح بهش پای حبابی با نیمه دوبل میگم. به این شکل نخ رو میندازیم گردن قلاب، میبریم داخل پایه و نخ میگیریم. اینو در اصل الان باید این 3 تا رو یکی کنم برای بافت پای نیمه دوبل، ولی مرحله دومش رو نمی بافم من و این میشه 1 2 3 و 4. بعد همه اینا رو با هم یکی میکنیم. بعد یه دونه زنجیره میزنیم و یه پایه حبابی دیگه مثل این همینجا میبافیم به این شکل 1 2 3 و 4. بعد همه اینا رو یکی میکنیم. بعد اینجا 2 تا زنجیره میزنیم و دوباره روی این پایه شروع میکنیم به بافت پای بلند برجسته از رو و 6 تا پای بلند برجسته از رو این قسمت میبافیم 3 4 5 و 6. بعد دوباره مثل اینجا هم بافتی که اینجا انجام دادیم اینجا تکرارش میکنیم. یه دونه زنجیره میزنیم، یک پایه حبابی روی پای کوتاه میبافیم با 4 تا پای نیمه دوبل. اینا رو با هم یکی میکنیم، یه دونه زنجیره میزنیم و یکی دیگه همینجا میبافیم. یک 2 3 و 4. همه رو با هم یکی میکنیم، 2 تا زنجیره میزنیم و دوباره این قسمت 6 تا پای بلند برجسته از رو میبافیم. خب من این رج رو تا آخر بافتم، میبینید که به این شکل در اومد. برای بافت رج بعد مثل رج قبلی اول رج 3 تا پای بلند برجسته از رو میبافیم، برجسته از رو یا جلو. بعد یه دونه زنجیره میزنیم، فضای بین این 2 تا حبابی یک پایه حبابی میزنیم، یه دونه زنجیره و یه پایه حبابی دیگه همونجا میبافیم با 4 تا پای نیمه دوبل. بعد 2 تا زنجیره میزنیم و از اینجا دوباره 6 تا پای بلند برجسته از جلو روی هر کدوم از این پای بلندا میبافیم. تا میرسیم به این قسمت دوباره یه دونه زنجیره میزنیم و همین کاری که اینجا انجام دادیم اینجا تکرارش میکنیم. 2 تا پایه حبابی توی فضای بین این 2 تا پایه حبابی میبافیم با یه زنجیره ما بینشون.
و در آخر 2 تا زنجیره میزنیم و دوباره این بافت پای بلند برجسته از جلو رو ادامه میدیم تا پایان رج. و بعد این رج رو که تموم کردیم 2 تا رج دیگه مثل همین میبافیم، یعنی روی این قسمت ها 6 تا پای بلند برجسته از جلو میبافیم، یعنی روی هر پای بلند برجسته از جلو یه پای بلند برجسته از جلو میبافیم و فضای تک زنجیره ما بین این 2 تا حبابی رو توش یه پایه حبابی یه زنجیره و یه پایه حبابی میبافیم. اینجا هم که فاصله بین این پایه بلند برجسته از جلو و این حبابی یه زنجیره است و اینجا 2 تا زنجیره. حالا به این شکل که 4 تا از این گندمیا به وجود اومد، دوباره میخوایم بافتی رو که توی این رج انجام دادیم اینجا تکرار کنیم. 2 تا زنجیره میزنیم اول رج، بعد 3 تا پای بلند برجسته از جلو میبافیم روی هر کدوم و اینجا 2 تا زنجیره میزنیم. وسط این 2 تا روی تک زنجیره بین این 2 تا یک پایه کوتاه میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم و بعد از اینجا دوباره شروع کنیم 6 تا پایه رو روی هر کدوم یک پایه بلند برجسته از جلو میبافیم. به این شکل. و بعد دوباره اینجا همین بافتی رو که اینجا انجام دادیم تکرار میکنیم. 2 تا زنجیره میزنیم بین این 2 تا یک پایه کوتاه، 2 تا زنجیره و دوباره شروع میکنیم به بافت پایه بلند برجسته از جلو و همین کار رو تا پایان رج تکرار میکنیم. اینجا پایان رج 3 تا پایه بلند برجسته از جلو رو که باید بزنیم، آخری رو که زدیم یه دونه زنجیره میزنیم و به اول رج وصل میشیم. برای بافت رج بعد 2 تا زنجیره میزنیم و بعد 3 تا پای بلند برجسته از جلو میبافیم، یه دونه زنجیره میزنیم و اینجا دیگه بافت انجام نمیدیم و این قسمت رو رها میکنیم، میریم توی پای بلند برجسته بعدی و یک پای بلند برجسته میزنیم و بعد 2 تا پای بلند برجسته دیگه میزنیم که در مجموع این طرف بشه 3 تا پای بلند. 3 تا پای بلند که زدیم 2 تا زنجیره میزنیم و بعد مثل بافتی که اینجا انجام دادیم میایم اینجا که الان من این بافت رو روی این پای بلند زدم، اینجا کنارش یک پایه کوتاه میزنم، دوباره 2 تا زنجیره میزنم و از پای بلند کنارش شروع میکنم به بافت پایه بلند برجسته از جلو. 3 تا پای بلند برجسته از جلو این طرف که میبافم یه دونه زنجیره میزنم، 3 تا پای بلند برجسته از جلو این طرف این بافت رو هم میبافیم. 1 2 و 3. 3 تا رو که بافتم یه دونه زنجیره میزنم و اینجا دوباره میخوام این بافت رو داشته باشم که 2 تا زنجیره میزنم، از کنار همین پایه‌ای که بافت توش انجام شده یک پایه کوتاه میزنم، دوباره 2 تا زنجیره و از همینجا دوباره شروع میکنیم به بافت پایه بلند برجسته از جلو و 3 تا میبافیم، دوباره یه دونه زنجیره میزنیم و میایم این ور و اینجا هم دوباره 3 تا میبافیم، 1 2 و 3. بعد 2 تا زنجیره میزنیم و دوباره این قسمت میخوایم این بافت رو انجام بدیم. دقت کنید که توی این رج روی همه پای بلندهای برجسته از جلو یک پای بلند برجسته از جلو میخوره و اینجا روی این بافت که ما بین این پای بلندهای برجسته از جلو هست یه دونه زنجیره میزنیم، بعد دوباره شروع میکنیم به بافت پای بلند از جلو و وسط این 2 تا 3 تا پای بلند رو که بافتیم 2 تا زنجیره، یک پای کوتاه، 2 تا زنجیره و دوباره شروع به بافت پای بلند برجسته از جلو میکنیم به این شکل و همین بافت رو تا پایان رج تکرار میکنیم. خب این رج رو که تا آخر بافتم، حالا پایان رج آخرین پای بلند برجسته از جلویی رو که زدم 2 تا زنجیره میزنم و بعد روی این تک زنجیره که آخر رج قبلی زده بودم یک پای کوتاه میبافم، دوباره 2 تا زنجیره میزنم و
بس میزنم روی اولین پایه رج به این شکل و این رج هم تموم میشه. برای بافت رج بعدی ما میایم 2 تا زنجیره میزنیم اول رج و بعد از همینجا شروع به بافت پایه بلند برجسته میکنیم و روی هر کدوم یک پایه بلند برجسته از جلو میبافیم و تا 6 تا پایه. 3 تا اینجا زنجیره میزنیم دیگه زنجیره نمیزنیم و میریم روی بعدی شروع میکنیم به بافت پایه بلند به این شکل. 6 تا پایه بلند برجسته از جلو رو که بافتیم میرسیم به این قسمت که مثل اینجا بافت پایه حبابی میزنیم به این شکل. یه دونه زنجیره میزنیم و روی پایه کوتاه 4 تا پایه نیم دوبل به صورت نیمه میزنیم. همه رو با هم یکی میکنیم، یه دونه زنجیره میزنیم و یکی دیگه همینجا میبافیم. 1 2 3 4 تا که زدیم همه رو با هم یکی میکنیم، 2 تا زنجیره میزنیم و دوباره این قسمت 6 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافیم. 2 3 4 5 و 6 تا رو که بافتیم باز میرسیم به این قسمت، یه دونه زنجیره میزنیم و اینجا مثل اینجا 2 تا پایه حبابی میبافیم و همین کار رو تا پایان رج تکرار میکنیم. توی این رج طبق بافتی که انجام دادیم این پایه های حبابی آخرین رجمون میشه و ما میریم توی آخرین پایه و اولین پایه رج و بس میزنیم به این شکل. برای بافت رج بعد هم به این شکل ما 6 تا پایه حبابی 6 تا پایه برجسته از جلو می بافیم. 3 4 5 و 6. بعد یه دونه زنجیره میزنیم و وسط این 2 تا پایه حبابی 2 تا پایه حبابی میزنیم به این شکل. 1 2 3 4 با 4 تا پایه نیمه دوبل به صورت نیمه. اینا رو با هم یکی میکنیم، یه دونه زنجیره میزنیم و یه دونه دیگه میبافیم. 1 2 3 4. اینا رو با هم یکی میکنیم، 2 تا زنجیره میزنیم و دوباره این قسمت 6 تا پایه بلند برجسته از جلو بافیم و همین کار رو تکرار میکنیم مثل اینجا تا ما 4 تا از این گندمیا داشته باشیم و بعد از این دوباره این بافت رو تکرار میکنیم. از جا به بعد دیگه همش تکراره و این بافت ما به همین شکلی که گفتم میبافیم تا قد کلاهمون درست بشه، تا اندازه‌ای که میخوایم قد کلاهمون باشه. بالا میایم و بعد شروع میکنیم به کاهش که بعدا بهتون میگم. شما همین بافت رو تکرار کنیم تا جایی که مثلا تقریبا الان این یک خوشه گندم که هست تقریبا 3 یا 4 تا از این 4 یا 5 تا از این خوشه های گندم داشته باشین طبق اندازه قد کلاهتون که من میبافم و بعد بهتون نشون میدم. خب همطور که میبینید من اندازه‌ای که میخواستم بلندی کلاهم باشه این بافت رو تکرار کردم و میبینید 3 تا از این شاخه های گندم دارم و چون نمیخواستم اندازه کلاهم بزرگتر از این بشه چون که برای یک کودک بافتم تا همینجا دیگه کافیه و من الان اینجا 3 تا گندمی دارم، در اصل 4 تا باید باشه ولی چون دیگه قد کلاهم نمیخواست بزرگتر از این باشه پس تا همینجا بیشتر نبافتم. خب حالا برای بافت رج بعدی ما اینجا 3 تا پایه بلند برجسته از جلو رو که بافتیم حالا 2 تا زنجیره میزنیم و میریم وسط این 2 تا پایه حبابی یک پایه کوتاه میبافیم و 2 تا زنجیره میزنیم. بعد دوباره 6 تا پایه بلند برجسته از جلو این قسمت میبافیم.
تا برسیم به اینجا که رسیدیم دوباره همین بافتی که اینجا انجام دادیم تکرار میکنیم. به همین صورت تا پایان رج همین بافت رو تکرار میکنیم. خب من این رج تا آخر بافتم. حالا توی این رج میخوایم کاهش داشته باشیم. به چه صورت که این دو تا پایه بلند برجسته از جلوی دو طرف این گندمی ها باید با هم یکی بشن و این به این صورت جمع بشه. پس من میام 3 تا پایه بلند برجسته از جلو رو که اول رج باید میزدیم 2 تاشو میبافم. 2 تا پایه بلند برجسته از جلو بافم. بعد حالا میخوام این 2 تا پایه بلند دو طرف این گندمی رو با هم یکی کنم. یک پایه بلند برجسته از جلو به صورت نیمه روی این میزنم و روی بعدی هم به همین شکل یک پایه بلند برجسته از جلو به صورت نیمه میزنم. حالا مرحله دوم 2 تاشون رو با هم یکی میکنم به این صورت. بعد این قسمت دوباره 4 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافیم. روی هر کدوم یکی میبافیم. خب 4 تا رو که بافتیم میرسیم به این که کنار این گندمیه و میخوایم با این گندمی این پایه بلند کنار این گندمی این طرف با هم یکی کنیم. پس روی هر کدوم یک پایه بلند برجسته از جلو به صورت نیمه میبافیم به این شکل و بعد 2 تا رو با هم یکی میکنیم و دوباره این قسمت 4 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافیم و بعد اینو با هم یکی میکنیم و همین بافت تا پایان رج تکرار میکنیم. خب این رج رو هم تموم کردم. حالا توی این رج ما میخوایم توی این قسمت یعنی این پایه های بین این گندمی ها کاهش داشته باشیم و 4 تا پایه این قسمت تبدیل میشه به 2 پایه و من توی پایه اول یک پایه بلند برجسته از جلو به صورت نیمه، توی پایه بعدیش هم یک پایه بلند برجسته از جلو به صورت نیمه میزنم و حالا این 2 تا رو با هم یکی میکنم. بعد دور این پایه بلند اینجا که این 2 تا رو توی رج قبل با هم یکی کرده بودیم یک پایه بلند برجسته از جلو به صورت نیمه میبافیم. حالا دوباره این قسمت که 4 تا پایه بلند برجسته از جلو هست رو میخوایم به 2 تا تبدیل کنیم و 2 تا با هم یکی میکنیم به این شکل. بعد دوباره میرسی به این قسمت و یه دونه پایه بلند برجسته از جلو میبافیم به این شکل و همین بافت تا پایان رج تکرار میکنیم. این رج هم تموم کردیم. تو حالا توی این رج آخر ما همش میخوایم کاهش داشته باشیم، یعنی 2 تا پایه ها رو با هم یکی میکنیم به این شکل و کلن پشت سر هم کاهش داریم توی این رج. به هم شکلی که دارم میبافم میبینید که هر 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم پشت سر هم. خب من اینو کاهش دادم. ببینید اینقدر اینجا سوراخش باز میمونه و بعد نخ رو قیچی میکنم بعد نخ و سوزن میکنم به این شکل و از بین پایه ها رد میکنم نخ رو به این شکل و این نخ رو محکم میکشم تا به این صورت کارم جمع شه. اگه شما کلاهتون بزرگتر است و این سوراخش بزرگه میتونید یک یا 2 رج دیگه هم کل پایه ها رو کاهش بدین و 2 تا یکی کنید تا این حفرتون کوچیک‌تر بشه. نخ رو میاریم پشت کار و به این شکل از ما بین بافت ردش میکنیم 1-2 بار
محکم میکشیم تا صفر بشه و به این شکل آخرش هم گره میزنیم تا دیگه محکم بشه و باز نشه. به این شکل و اضافه نخ رو میبریم ما بین بافت و قیچی کنیم. ببینید به این شکل میشه و این آخرش هم یه پوم بزنید که گالتون خوشگل بشه. همین دیگه. خیلی ممنون که با من همراه بودین. دوستتون دارم. خدا نگهدار.